به نام خدایی که جان آفرید، سخن گفتن در زبان آفرید. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. پدران و مادران اعلی قدر و برادران و خواهران اهل اسلام من، بنده امروز خواستم درباره فضیلت ماه شریف رمضان یک چند سخن گویم. رمضان سیمین رکن پنجگانه اسلام بوده. درباره فرض بودن روزه در سوره بقره آیت 183 الله تبارک و تعالی چنین امر کرده است: ای کسانی که ایمان آورده اید، به شمایان حکم است که روزه بگیرید همان طوری که به پیش از شمایانی که بودند حکم گردیده بود، شاید که پرهیزکار شوید. فرض بودن روزه ماه شریف رمضان در سال دوم هجرت روز دوشنبه ماه شعبان مقرر گردیده بود. سلمان فارسی رضی الله عنه میگوید که حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم در آخرهای ماه شعبان به ما چنین گفتند: ای مردم، بر شما ماهی میآید که خیلی بزرگ و مبارک است. در این ماه شبی است که فضیلت آن از عبادت 1000 ماه بهتر می باشد. الله تعالی روزه این ماه را فرض نموده قیام شب، یعنی شب زنده داری، آن را کار ثواب گردانیده است. هر که در این ماه فرض را ادا کند، گویا در غیر رمضان 70 فرض را ادا کرده است. این ماه صبر است و مکافات صبر جنت است. در این ماه رزق مؤمنان زیاد می شود. هر آن کس که روزه‌داری را افطار دهد، برایش سبب مغفرت گناهان و خلاصی از آتش دوزخ خواهد گشت. صحابگان این گفته ها را شنیده عرض کردند که نه همه ما امکانات افطار دهی داریم. آنگاه رسول الله صلی الله علیه و سلم چنین فرمودند: سری طعام دادن شرط اساسی نیست. الله تعالی برای به روزه‌داران دادن خرما، پیاله شیر و یا جرعه آب نیز ثواب می دهد. این ماهی است که 10 روز اول آن رحمت، 10 میانش مغفرت و 10 سوم خلاصی از آتش دوزخ است. طوری می‌بینیم روزه ماه رمضان برای مؤمنان عبادت بزرگی است. روزه داشتن این چنین دارای منفعت‌های زیادی می باشد که چندی از آنها را یادرس می‌کنیم. امروزها بسیار طبیبان معروف بیماران گرفتاران کسل‌های معده، بغم درد و فشار بلند خون را با واسطه روزه‌داری تبابت می‌کنند. تجربه ها نشان دادند که منفعت روزه در این بابت خیلی نظررس است. دوم که روزه منفعت روانی دارد، یعنی در این ماه مبارک روح انسان به نفس حیوانی غالب می آید، زیرا روزه‌دار به خاطر رضایی خداوند خواهشات نفسانی را زیر پا کرده، با وجود بودن امکانات روزی دراز خود را از خوردن و نوشیدن و علاقه جنسی نگاه می دارد. یعنی روزه‌دار روحی خود را بر نفس غالب می سازد. در روزه انسان با خواهش نفس نی و با فرمان عقل کار می کند. از این خاطر روزه را شفای روح می گویند. سیوم، روزه منفعت اخلاقی دارد. در ماه رمضان نه تنها شکم بلکه تمامی بدن باید روزه بگیرد. چنانچه روزه‌دار دروغ، غیبت، تهمت، سخنان فحش و لعنت و دشنام را باید به زبان نآورد. با اطرافیان ملایم رفتار نموده دل آزاری نکند که ثواب روزش کم نشود. چنانچه گفتند: هر کس که در این ماه دل آزاری کند، نه روی بهشت بیند نه بوی بهشت. بنابراین رمضان را ماه پاکسازی اخلاق میگویم، زیرا انسان در این ماه امتحان صبر و متانت و خودداری از گناهان را میگذرد. خوشا به حال کسانی که در این امتحان کامیاب میشوند. چهارم، روزه منفعت اجتماعی دارد. انسان هنگام روزه‌داری از عذاب گرسنگی و تشنگی آگاه می شود و از حال کسانی که به نان شب و غذای روز محتاجند با خبر می گردد. همین طریق او درک می کند که ناداری و بیچیزی چقدر سخت است و آنهایی که محتاجند چگونه عذاب می کشند. در نتیجه ثروتمندان و اشخاص اداره میل پیدا می کنند که به فقیران کمک نموده گرسنگان را سیر سازند. یعنی روزه گرفتن در دل مؤمنان حس نیک خواهی و انسان دوستی را بیدار می سازد. پنجمین، روزه برای دست کشیدن از عادتهای بد به مانند سیگار و ناز کشیدن، قماربازی، می پرستی، زناکاری، دزدی، تماشای فیلم و فحشا و زورآوری کمک می رساند. یعنی روزه اراده را مستحکم می سازد. بسیاری ها را می دانیم که محض با برکت ماه مبارک رمضان از سیگار و ناز کشی خلاص گشتند. ششم،
روز خاطر نشان می سازد که همه بندگان وابسته از نژاد و زبان، ربطه و منصب و بایی و کمبغالیشان نزد پروردگار مهربان برابرند و باید امرهای را به جا آورند. الهی الله تبارک تعالی در این ماه مبارکی رمضان که انشالله فرا می رسد و هر یک ما و شما صبر و طاعت روزداری و مغفرت گناه و عملهای نیک و رفتار خوب را نصیب روزی گرداند و آخرت هر یک ما و شما را بخیر گرداند. و آخر دعوا الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکات. با احترام دوست برادر شما امید رحمت. و البته اگر در وقت گفتن این موعظه مهم اگر به خطاگی راه داده باشم، خداوند مهربان مرا مغفرت کند و از راه خطا و از کار خطا هم خواننده را و هم شنوندگان را در حفظ امانت خود نگه داشته به راه راست اهدنا الصراط المستقیم هدایت گردانده. گناه های صغیر و کبیر ما را در این ماه مبارک انشاءالله که مغفرت نماید. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين.